حضرت به خلافت رسید امیرالمومنین. ام هانی خواهرش اومد، آقا اون موقع بیت المال رو تقسیم میکردن، سهمش رو بهش داد. بعدش یه خانم دیگه ای آمد که اون خانم کنیز بود، عربم نبود، عجم بود. حضرت به همون اندازه به اونم داد. ام هانی اعتراض کرد، گفت من عربم، خواهر خلیفم، این عجم غریبه است. حضرت فرمود برای من علی هیچ فرقی نمیکنه. مگر برادرش عقیل رو نراند از خودش که اومده بود یه امتیاز طلبی میکرد؟ کسانی که امروز دنبال نام امیرالمومنینن بدونن امیرالمومنین اینطور بود. حالا ما نمیخوایم مثل اون حضرت، مثل نداره. امیرالمومنین نسختون مفرده است. امیرالمومنین معجزه پیامبره، واقعا بی‌نظیره، قابل تحدیه. احدی مادر مثل او رو نزاده. ولی خب خودش فرموده منو با عملتون یاری کنید. کسی که میگه من دنبال رو حکومت امیرالمومنینم، الان انتخابات آقایون میخوام بیان مجلس، پارتی بازی نکنن، امر خدا رو رعایت کنن، دروغ به مردم نگن. میپرسن آقا به کی رأی بدیم؟ تحقیق کنید، دروغگو نباشه، خائن نباشه، پارتی بازی نکنه. حالا من نمیگم این معیارهایی که امیرالمومنین داشت اون خیلی عالیه، امیرالمومنین تو همه چیزش عالیه، ولی آب دریا رو اگر نتوان کشید هم به قدر تشنگی باید چشید. آقایی که از همین الان شروع میکنه به پارتی بازی، به ریخت و پاش مالی، به رأی خریدن، به تخریب دیگران، نباید بره مجلس. این به درد مجلس اسلامی نمیخوره، بره یه کشور دیگه کاندیدا بشه. به درد حکومت دینی نمیخوره. در حکومت دینی یک جمله اساسه. این امیرالمومنین تو نهج البلاغه فرمود در حکومت دینی مسئولیت امانته، طعمه نیست. طعمه نیست که شما پشت خودتو ببندی، فامیلاتو به جایی برسونی. ان عملک لیس لک بطعمه ولکنه فی عنقک امانه. نهج البلاغه است به این مضمون. مسئولیت طعمه مجلس پل شخصی تو نیست. نمایندگی وسیله به جای رسوندن فامیلا و اطرافیانت نیست، وسیله خدمته. لذا اگر از شما بهتر وجود داره استعفا بده، برو کنار، بگو این آقا از من با تقواتره، با ایمانتره، متدینتره، با سوادتره، سابقه اجراییش بیشتره.